در ادامه سلسله تجمع‌های اعتراضی روز پنجشنبه 6 اسفند ماه 1394 تجمعی در مرکز شهر زوریخ برای آزادی آقای دکتر محمد علی طاهری و دیگر زندانیان سیاسی عقیدتی در ایران برگزار شد. تظاهر کنندگان در این تجمع با در دست داشتن تصاویری از دکتر محمد علی طاهری و دیگر زندانیان سیاسی عقیدتی به روشنگری افکار عمومی در ارتباط با نقض مستمر حقوق بشر در ایران پرداختند. در همین ارتباط گفتگویی داشتم با مژگان چوبداران، یکی از شرکت کنندگان در این تجمع، که توجه شما را به این گفتگو جلب می‌کند. خانم چوبداران، شما در تجمع امروز شهر زوریخ شرکت کردید. خواسته اصلی شما از برگزاری این تجمعات چیست؟ با درود به شما آقای بهشتی، گرد همایی امروز ما به تاریخ 25 فوریه 2016 در مرکز شهر زوریخ خیابون اشتاف فاخر برگزار شده در اعتراض به نقض حقوق بشر در ایران و ویژه بی‌عدالتی‌هایی که در مورد استاد محمد علی طاهری و دیگر زندانیان عقیدتی سیاسی روا شده. آخرین اخباری رو که شما از وضعیت آقای طاهری خانم چوبداران در دست دارید چیه؟ همونطور که مستحضرین، آقای طاهری حدود 5 سال در زندان انفرادی به سر می برده که ایشون می بایستی توی تاریخ 18 بهمن ماه 94 آزاد می شده، ولی همچنان در حبسه. موقعی که ایشون این پیغام و از طرف مسئولین زندان می شنوه، دست به اعتصاب قضا می زنه در 2 مرحله که در مرحله اعتصاب قضای دومش در روز پنجم ایشون حالشون وخیم میشه و بیهوش میشن و الان مشکلی که اینجا به وجود میاد اینه که مسئولین زندان در حالت بیهوشی استاد و بیخبر و بی اجازه استاد اعتصاب قضای ایشون رو شکستن و این باعث شده که استاد حالش وخیم بشه و مشکلات ریوی و عفونت ریه و تنفسی براش به وجود بیاد که ما واقعا نگران حال ایشون هستیم. طبق بیان وکیل ایشون آقای طباطبایی علیزاده، قرار بازداشت آقای طاهری تمدید شده متاسفانه و با تقاضای تبدیل قرار بازداشتشون به قرار وثیقه موافقت نشده. خانم چوبداران، سازمان عفو بین الملل هم در ارتباط با وضعیت آقای طاهری اخیراً یک اقدام عاجلی رو صادر کرده. برای بینندگان ما در این مورد توضیح بیشتری رو بفرمایید. بله، طی یک اقدام اضطراری سازمان عفو بین الملل خواهان آزادی فوری استاد محمد علی طاهری شده و گفته که همچنین برای تحقیق رابطه ایشون در طی این دوره‌ای که توی حبس انفرادی هستن بایستی که یه ترتیبی داده بشه تا یه سری افراد بی‌طرف برن از ایشون بازدید کنن، به خاطر اینکه نگهداری افراد توی حبس انفرادی به صورت طولانی مدت جرمه و نقض کامل حقوق بشره و مسئولین این کار باید دادگاهی بشن. در آخر میخوام به بیننده‌های عزیز بگم که این تظاهرات غیر از ایران در خارج از کشور توی چند کشور بزرگ برگزار میشه به خاطر آزادی استاد محمد علی طاهری و اعتراض و افشای ناقضین حقوق بشر توی ایران و این کار ادامه داره تا آزادی بی قید و شرط و سریع استاد محمد علی طاهری از بازداشتشون. و در پایان هم تشکر میکنم از شما و تلویزیون دور تیوی. سپاسگزارم. خواهش میکنم.